جا داره که یادی از هنرمند قدیمی اون بکنیم که از میون ما رفته، کسی نیست جز سوسن عزیز. خوش و حال اونا که همیشه مستند و خراب. گلندام طاهرخانی با نام هنری سوسن در سال 1319 در محله قصر شیرین کرمانشاه به دنیا آمد. پدر او اهل قصر شیرین، او آنقدر به زادگاه پدریش عشق می‌ورزید که بعدها در آنجا بیمارستان بزرگی را با هزینه مالی خود ساخت. نام پدرش ابراهیم و نام مادرش بلقیس. بعد از دست دادن پدرش در یک حادثه تصادف که خودش هم مجروح گشت، به اتفاق مادرش به تهران رفت. آنان در کاروانسرایی در بازار شهره زندگی می‌کردند و مادرش به علت بیماری وبا با زندگی بدان. در آن زمان سوسن نزد زنی تنها که به او عمه می‌گفت و در همسایگیشان زندگی می‌کرد. وی در کافه ها می‌خواند و بعضی وقتا سوسن را با خود به کافه می برد. اما کم کم سوسن نیز با شبی 2 تومن شروع به کار کرد و با ورود به عرصه خوانندگی، سوسن در ابتدا با تقلید از آهنگهای دلکش و قمر الملوک وزیری و ملوک زرداری به فعالیت خود پرداخت. خوش و حال آن که زندگی رو جدی نگیری، پشت پا زده به هستی شده. با پیشرفت کاری که داشت، در کافه‌ای به نام ویکتور شروع به صحنه گرفتن کرد و حقوقش از 2 تومن به 15 تومن افزایش یافت. پس از چندی سوسن با رشید مرادی، آهنگساز کوچه بازاری، آشنا شد و او را به کافه دیگری برد و نام هنری سوسن را برای او انتخاب کرد. ناگفته نماند که چون سوسن سواد خواندن و نوشتن داشت، به کمک رشید مرادی و یار محمد تهرانی ترانه ها را حفظ می کرد. پس از سالها توسط جمیله رخصنده، هنرمند به کافه های مجلل‌تر پایش باز شد و تا آنجا پیش رفت که توانست در شکوفه نو، یکی از کاباره های مهم آن زمان در تهران، جایی بسیار خوب برای خود باز کند. در آن زمان بود که آقا رضا سهیلای معروف که دارای چند کافه در لاله‌زار بود، از او خواستگاری کرد، ولی وی به او جواب رد داد. با گذشت زمان به رادیو راه پیدا کرد. در یکی از همین مهمانی‌های دربار بود که فرح پهلوی، همسر شاه، گردنبندی را از گردن خود باز کرد و برای قدردانی به گردن سوسن افتاد. پس از انقلاب 1357 بود که سوسن نیز مجبور شد به همراه دیگر هنرمندان ایران را برای همیشه ترک کند. پس از چند ماه به کمک شخصی به ترکیه و سپس به لندن و از آنجا به امریکا مهاجرت کرد و در نهایت در روز 14 اردیبهشت 1383 بر اثر ناراحتی تنفسی چشم از جهان فرو برد. نامش گرامی و یادش همیشه جاری. دنیا رو آب میبره، اونها رو خوش میبره خواب. خوش و حال آن که زندگی رو جدی نگیری، پشت پا زده به هستی شده مسته. اگر از برنامه های ما خوشتون اومد، لطفاً عضو شدن و اشتراک رو فراموش نکنید.